درود بر شما همراهان همیشگی مرز شکن. من سوگند هستم و در این ویدیو میخوام از آموزه‌های اسرارآمیز تمدن تولتک پرده بردارم. تمدنی که در بیش از 1000 سال پیش فهمیده بود این ماتریکس توسط چه کسانی و با چه هدفی ساخته شده. تمدنی که فهمیده بود با چه روشی میشه از کنترل ماتریکس خارج شد. من به شما قول میدم در پایان این ویدیو نه تنها درباره منشأ تمام ترس‌ها و افکار منفی ذهنتون اطلاعات تکان دهنده‌ای به دست میارید، بلکه تکنیکی رو یاد میگیرید که خود تولتک‌ها برای رسیدن به آزادی مطلق ازش استفاده میکردن. تکنیکی که حاله انرژی شما رو برای همیشه نامرئی میکنه تا به منبع تغذیه موجودات ماورایی تبدیل نشید. پس اگر آماده روبرو شدن با حقیقت هستی تا انتهای این ویدیو با مرز شکن همراه باشید. در ضمن میتونید با عضو شدن در کانال تلگرام مرز شکن به مطالب اختصاصی که در اینجا نمیتونیم ارائه بدیم دسترسی داشته باشید. خب دوستان، در قسمت قبلی ما دیدیم تولتک‌ها انسان‌های عادی نبودن و تمدنی از بینندگان و استادان آگاهی بودند که دانش خودشون رو از یک منبع برتر به دست آورده بودن. حالا ما قراره بفهمیم این دانش چه آموزه‌هایی رو ارائه داده. قبل از اینکه وارد آموزه‌ها بشیم، باید بدونید اکثر اطلاعاتی که ما از دانش عمیق و باورهای تولتک‌ها در اختیار داریم، عمدتاً توسط نویسنده و انسانشناس اهل پرو کارلوس کاستانیدا ثبت و به جهان معرفی شده. کاستانیدا در دهه 1960 میلادی دانشجوی دکترای انسانشناسی در دانشگاه کالیفرنیا بود. یک جوان کاملاً غربی، منطق‌گرا و آکادمیک که برای تحقیق درباره گیاهان دارویی به مکزیک سفر کرده بود. اما در یک ایستگاه اتوبوس با پیرمردی بومی و مرموز از قبیله یاکی آشنا شد و همین آشنایی ساده کل مسیر زندگی کاستانیدا رو برای همیشه تغییر داد. این پیرمرد عجیب دون وان میتس نام داشت و یک جادوگر ماهر و مرموز بود. اونم نه یک جادوگر معمولی، بلکه جادوگری از نسل تولتک‌های باستان بود. گفتگوی کاستانیدا با این پیرمرد که قرار بود فقط یک مصاحبه چند ساعته و ساده دانشگاهی باشه، به یک سفر 13 ساله تبدیل شد. کاستانیدا وقتی با دونوان هم صحبت شد، به قدری تحت تاثیر قرار گرفت که ازش درخواست کرد به عنوان شاگرد پذیرفته بشه و اسرار تولتک‌ها رو آموزش ببینه. دونوان هم درخواست کاستانیدا رو پذیرفت و سفر 13 ساله کاستانیدا آغاز شد. کاستانیدا در طی این سالها با آموزه‌های اسرارآمیز تولتک‌ها آشنا شد و روش‌هایی رو آموزش دید که گاهی براش وحشتناک و غیر قابل تحمل بودند. اما نتیجه این زحمت چندین ساله فراگیری حجم عظیمی از دانش ممنوعه شد. دانشی که ترکیبی از سنت‌های پنهان، معرفت شناسی و جهانبینی ماورالطبیعه تولتک‌ها بود. کاستانیدا این مسیر سخت رو طریقت جنگجو یا شمنیسم تولتک نامیده. این طریقت برخلاف تصور عمومی اصلاً درباره جادوهای معمولی نیست، بلکه یک سیستم فوق‌العاده دقیق و منضبط برای ارتقای آگاهی و بازپسگیری انرژی از ماتریکسه و در نهایت به آزادی مطلق میرسه. کاستانیدا دانش عظیم و تکان دهنده ای رو که از دونوان آموخته بود در 12 جلد کتاب ثبت و منتشر کرده. کتاب‌هایی که در زمان خودشون دنیا رو تغییر دادن و میلیون‌ها نفر رو با مفهوم جدیدی از واقعیت آشنا کردن. قطعاً ما نمیتونیم کل اطلاعات این کتاب‌ها رو برای شما شرح بدیم، اما مهمترین و رازآلودترین بخش این کتاب‌ها رو برای شما دسته‌بندی کردیم تا با کلیدی ترین آموزه‌های دونوان آشنا بشید. اما این دانشیه که دیدگاهتون رو نسبت به زندگی و مرگ برای همیشه تغییر میده. پس واقعاً آماده باشید. برای درک قدرت واقعی جادوگران تولتک، ابتدا باید بفهمیم اونها جهان رو چطور می‌دیدن. در جهانبینی تولتک‌ها راز خلقت تضاد شدیدی با عقاید سنتی داره و اگر فکر می‌کنید تولتک‌ها هم مثل اکثر ادیان
به یک خدای شخصیت محور باور داشتن، مثل پیرمردی که روی تخت نشسته و از گل و خاک انسانها رو میسازه و بهشون روح میده. سخت در اشتباهید. تولتک ها خدایان زیادی داشتن، اما خدای خالق رو یک شخصیت نمیدونستن. تولتک ها خالق رو به عنوان یک نیروی بی انتها، هوشمند و کیهانی میدیدن. یک انرژی بی انتها که به زبان ساده بهش میگفتن قصد. در کتاب‌های کاستانیدا قصد فقط یک واژه ساده برای بیان اراده و نیت نیست. قصد رشته‌های انرژی بی انتها، زنده و آگاهی بخشیه که کل ذرات هستی از کوچکترین ذرات تا بزرگترین کهکشان‌ها رو به هم متصل میکنه. دونوان گفته همه چیز در جهان، دقیقاً همه چیز، یک قصد کیهانیه که به شکل فیزیکی تجسم پیدا کرده. برای درک بهتر تصور کنید یک شبکه بیکران از نور و انرژی وجود داره که کل کیهان رو در بر گرفته و این شبکه همون قصد یا خالقه. این نیرو باعث میشه همه چیز با دقتی دیوونه‌وار تنظیم بشه. سیارات در مدار خودشون باقی میمونن و در نهایت آگاهی هم خلق میشه. یعنی ما، سیارات، ستاره ها و همه فقط کلمات تجسم پیدا کرده نیروی خلق کننده هستیم. اما به گفته دونوان، حقیقت شوکه کننده اینه که بشر مدرن چون ذهن شلوغ و پر سر صدایی داره و مدام در حال گفتگو با صدای درون ذهنشه، اتصال طبیعی و غریزی خودش رو با نیروی عظیم قصد از دست داده. دونوان میگه بشر مدرن فکر میکنه موجودی جدا از کل هستیه و باید با اراده شخصی و تلاش فیزیکی طاقت فرسا چیزهای مختلف رو به دست بیاره. اما این یک تصور اشتباهه. اونطور که کاستانیدا نوشته، انگار دونوان، جادوگر بزرگ تولتک، راز ماتریکس رو فهمیده بود. اون میگفت اگر بشر بتونه گفتگوی ذهنی مزاحمش رو کاملاً خاموش کنه و به سکوت مطلق برسه، دوباره با قصد کیهانی همسو و متحد میشه. سپس در همون لحظه جادوی واقعی اتفاق میافته. وقتی جادوگر با قصد متحد و همسو بشه، دیگه نیازی به تلاش فیزیکی نداره، بلکه با تمام وجودش، با انرژی حاله خودش چیزی رو قصد میکنه و جهان پیرامونش فوراً تغییر میکنه و دست به کار میشه تا اون قصد جادوگر رو به حقیقت تبدیل کنه. یعنی شما چیزی که میخواید رو فقط با قصد کردن به دست میارید. به گفته دونوان، این یگانگی با نیروی خلق کننده ریشه تمام قدرت‌های جادویی، تلپاتی، تغییر شکل و کارهای خداگونه شمنهای باستانه و هیچ چیز عجیب و غریب دیگه‌ای در کار نیست. اونها فقط یاد گرفته بودن که مستقیما با کد منبع جهان کار کنن. جالبه بدونید دونوان معتقد بود بشر میتونه جهان واقعی رو ببینه، اما باید یاد بگیره تا از انرژی خودش استفاده کنه. به گفته دونوان، تولتک ها باور داشتن پشت کتف هر انسان، دقیقاً در کالبد انرژی ما، یک نقطه نورانی به اندازه یک توپ کوچیک وجود داره که بهش میگفتن پیوندگاه. به باور دونوان و تولتک ها، جهان پر از رشته های انرژی بعد چهارمه. وقتی این رشته های انرژی از درون پیوندگاه انسان رد میشن، مغز ما مثل یک پردازنده فوق پیشرفته این رشته ها رو به شکل جهان مادی ترجمه میکنه. یعنی اشیا و طبیعتی که ما میبینیم اصلاً وجود خارجی به این شکل ندارن. اونها فقط تفسیر مغز ما از رشته های انرژی هستن که از پیوندگاه رد میشن. اگر رشته های بعد چهارم قطع بشن یا پیوندگاه تکون بخوره، ما دیگه جهان رو مادی نمیبینیم و فقط رشته های عجیب و غریبی میبینیم. مثل صحنه معروف فیلم ماتریکس که نئو بیرون از ماتریکس بیدار میشه. تولتک ها معتقد بودن ما در زمین اسیریم و پیوندگاه تمام انسان ها روی یک نقطه ثابت و مشخص قفل شده. به همین دلیل هم هست که تمام انسان ها جهان رو فقط به یک شکل میبینن. اما به گفته دونوان، جادوگران تولتک استادان دیدن دنیای واقعی بودن. اونها یاد گرفته بودن پیوندگاه خودشون رو عمدن جابجا کنن.
اونها میگفتن اگر این نقطه فقط یک ذره جابجا بشه، کل دنیایی که الان میبینیم غیب میشه و ناگهان خودمون رو وسط یک کهکشان یا یک بعد فیزیکی کاملا جدید و متفاوت پیدا میکنیم. یعنی جهانهای موازی همینجا کنار ما هستن. فقط رادیوی مغز ما روی اونها تنظیم نیست تا بتونیم اونها رو ببینیم. یکی از تاریک‌ترین، هولناک‌ترین و جنجالی‌ترین آموزه‌های تولتک‌ها که توسط دونوان مطرح شده، اشاره به موجوداتیه که بهشون میگفتن سایه‌های گلی. دونوان به کاستانیدا گفته بود ما در این جهان تنها نیستیم، ما اسیر هستیم. دونوان گفته بود تمام تمدن‌های باستانی آمریکا از وجود این سایه‌ها آگاه بودند، موجوداتی که به عنوان شکارچیان کیهانی فعالیت می‌کنند. طبق گفته دونوان، جادوگران و بینندگان بزرگ تولتک بعد از سالها تمرینات سخت سکوت ذهنی و انضباطی خارق‌العاده یاد گرفته بودند قابلیتی رو در وجود خودشون فعال کنن که بهش میگفتن دیدن. این قابلیت دیدن با چشم فیزیکی نبود. این قابلیتی برای دیدن و درک مستقیم انرژی خالص جهان بود. یعنی دیدن جهان بدون فیلتر ماتریکس. انگار اونها میتونستن پرده این جهان مادی رو کنار بزنن و واقعیت کدگذاری شده ماتریکس رو ببینن. اما وقتی جادوگران تولتک برای اولین بار جهان واقعی رو بدون فیلتر دیدن، واقعاً وحشت کردند. اونها دیدن که کالبد انرژی هر انسان یک پوسته درخشان و خیره کننده از آگاهی داره که مثل یک هاله نورانی از سر تا پای انسان رو احاطه کرده. اونها فهمیدن تمام انسانها موجوداتی از نور و آگاهی هستند. اما چیزی که باعث وحشت جادوگران تولتک شد، شکارچی ها بودند. جادوگران تولتک موجوداتی غولاسا بدون شکل، سیاه و سایه‌وار رو دیدن که متعلق به بعد چهارم بودند. این موجودات روی حاله نورانی انسانها چنبره زده بودند و داشتن آگاهی انسانها رو میمکیدن و مثل یک باتری خالی میکردن و از این طریق خودشون رو تغذیه میکردن. دونوان گفته بود شکارچی ها آگاهی و انرژی ما رو فقط تا حدی باقی میگذارن که بتونیم زنده بمونیم و دوباره براشون انرژی تولید کنیم تا اونها بتونن دوباره از ما تغذیه کنن. یعنی ما برای اونها چیزی نیستیم جز یک باتری قابل شارژ، درست مثل صحنه معروف فیلم ماتریکس. شاید همین الان بپرسید اگر این شکارچیان بعد چهارم دائم از انرژی ما تغذیه میکنن، پس چرا ما متوجهشون نمیشیم و چرا علم مدرن اونها رو پیدا نکرده؟ دونوان در این باره گفته شکارچی ها برای این که ما متوجه حضورشون نشیم و بر علیهشون شورش نکنیم، یک استراتژی هوشمندانه و البته شیطانی چیدن. اونها ذهن خودشون رو به ذهن انسانها تزریق کردن. همین الان یک لحظه به افکارتون دقت کنید. اون گفتگوی مداوم در ذهنتون، اون صدای درونی که در سرتون دارید، اون صدای ذهن خودتون نیست. دونوان گفته بود منشأ اون صدا ذهن شکارچی هاست و با همون صدا بشر رو کنترل میکنن. به گفته دونوان، تولتک ها می دونستن که این ذهن یک شکارچیه، یک ذهن بیگانه که از ترس و اضطراب و طمع و حسادت و وابستگی های مادی پر شده. شکارچی ها این احساسات و خواسته ها رو از طریق ذهن خودشون وارد وجود انسان ها می کنن. چرا؟ چون هر وقت که شما دچار ترس میشید، هرگاه که اضطراب آینده رو دارید یا درگیر خشم و طمع و حسادت و تاریکی میشید، یک ارتعاش و فرکانس خاص از انرژی از روحتون آزاد میشه و این فرکانس منفی دقیقاً همون غذای لذیذیه که شکارچی ها بهش نیاز دارن. به گفته دونوان، اینجا یعنی زمین یک دامداری بزرگه. شکارچی ها انسان ها رو در این دامداری قرنطینه کردن و با تزریق ذهن خودشون به انسان ها کاری کردن که خود انسان ها با دست های خودشون برای شکارچی ها انرژی منفی و غذا تولید کنن. درست مثل گوسفندهایی که چون چوپانشون بهشون علف تازه میده فکر میکنن آزادن، اما در نهایت به غذای لذیذ
چوپان خودشون تبدیل میشن. شاید بگید این فقط یک افسانه 1000 ساله است. اما نکته ترسناک ماجرا همینجاست که علم مدرن کاملا تایید کرده انسان‌ها فقط یک طیف به شدت محدود از فرکانس‌های نور و صدا رو که مربوط به بعد سوم درک می‌کنن. سیستم عصبی انسان طوری طراحی شده که فقط همین زمین و همین سه بعد رو میتونه ببینه و درک کنه و اصلاً توانایی پردازش و دیدن و درک ابعاد دیگر رو نداره. یعنی اگر همین حالا یک موجود در بعد چهارم یا در فرکانس انرژی دیگه‌ای باشه و دقیقاً کنارتون ایستاده باشه، شما با هیچ روشی نمیتونید اون رو ببینید یا درکش کنید، چون رادیوی مغز شما روی بعد اون موجود تنظیم نیست. یکی از جذابترین آموزه‌های دونوان درباره ساخت کالبد دوم بود. دونوان به کاستانیدا گفته بود جادوگر واقعی کسیه که یاد گرفته خواب رو به بیداری تبدیل کنه. همونطور که میدونید روانشناسی مدرن رویا دیدن رو یک پدیده روانی یا تخلیه ناخودآگاه میدونه. اما تولتک‌ها بیش از 1000 سال پیش به خواب و رویا به چشم یک دروازه به ابعاد دیگه نگاه میکردن. اونها تکنیکی خارق‌العاده داشتن به نام رؤیابینی ارادی. امروزه به این تکنیک میگن رویای شفاف یا لوسید دریم. یعنی در خواب بیدار بشی و بدونی که داری خواب میبینی و رویات رو خودت کنترل کنی. شاید بگید این یک دانش جدیده، اما حقیقت اینه که این دانش عرفانی هزاران سال پیش توسط نیاکان باستانی ما استفاده میشد. اما رویابینی باستانیان از جمله تولتک‌ها هزاران بار پیشرفته تر و البته خطرناک تر از رویای شفاف امروز بود. هدف شمنهای تولتک از خوابیدن اصلاً استراحت نبود. اونها بدن فیزیکی خودشون رو آموزش داده بودن که در طول روز انرژی کافی جمع کنه تا در عالم خواب به جای استراحت آگاهیشون رو فعال کنن. در واقع تولتک‌ها در خواب تازه بیدار می شدن. اونها یاد گرفته بودن پیوندگاه کالبد انرژیشون رو در لایه‌های انرژی خواب حرکت بدن و شروع به تمرین دادن روح و آگاهی خودشون کنن. تولتک‌ها معتقد بودن در لایه‌های انرژی خواب موجوداتی زندگی می‌کنن که کالبد فیزیکی ندارن، اما آگاهی و انرژی خارق‌العاده‌ای دارن. جادوگران تولتک در خواب‌های آگاهانه خودشون مستقیما با این موجودات ارتباط برقرار می‌کردن و با اونها وارد معامله می‌شدن. تولتک‌ها معتقد بودن اگر بتونی با این موجودات معامله کنی و فریبشون رو نخوری، اونها به تو دانش خارق‌العاده‌ای میدن. اما نکته عجیب اینجاست که جادوگران تولتک از طریق تمرینات سخت رویابینی یک کالبد دوم از خودشون میساختن. تولتک‌ها کالبد انرژی خودشون رو اونقدر تقویت میکردن تا تبدیل به یک موجود مستقل بشه. تولتک‌ها این کالبد دوم رو آن دیگری یا کالبد رویابین مینامیدن. کالبدی که کاملاً از انرژی ساخته شده بود و میتونست همزمان با بدن فیزیکی اون شخص در دنیای بیداری راه بره، کار انجام بده و در ابعاد دیگه سفر کنه و اطلاعات به دست بیاره. یعنی جادوگران تولتک با خود دیگری خودشون ارتباط داشتن و از دانش و قدرت خود برترشون در دنیای بیداری استفاده می‌کردن. اونها با 2 بدن و در 2 بعد همزمان وجود داشتن. به گفته دونوان، موجوداتی که جادوگران تولتک در عالم خواب باهاشون معامله می‌کردن، ساکنان ابعاد دیگه‌ای از انرژی بودن. موجوداتی که خودشون بهشون میگفتن متحدین. طبق گفته دونوان، این موجودات کالبد فیزیکی و مادی ندارن، اما در عوض آگاهی و انرژی فوق‌العاده قدرتمندی دارن. متحدین هزاران سال بیشتر از انسان‌ها عمر می‌کنن و بی‌نهایت باهوش هستن. جالبه بدونید در کتاب هنر رویابینی کاستانیدا با جزئیات خیره کننده‌ای نوشته که چطور در خواب‌های آگاهانه خودش با این موجودات ارتباط برقرار کرده و اونها رو در کالبد انرژی خودش پذیرفته. با این حال جادوگران تولتک از قدرت این موجودات وحشت داشتن، اما سعی می‌کردن به نحوی باهاشون ارتباط بگیرن تا دانش بیشتری دریافت کنن.
تولتک‌ها متحدین رو به کالبد انرژی خودشون پیوند میدادن تا از قدرت اونها استفاده کنن. قدرت‌هایی مثل تلپاتی، تلپورت یا جابجایی ناگهانی، نامرئی شدن و حتی تغییر شکل. اما دونوان به شدت به کاستانیدا تأکید کرده بود که بهتره با این موجودات معامله نکنه. دونوان گفته بود این موجودات هم انگل هستن، اما انگل‌هایی با کلاستر، فریبنده‌تر و البته خطرناکتر. اونها جادوگر رو با قدرت و دانش عجیب خودشون فریب میدن و کاری میکنن که جادوگر همیشه به انرژیشون نیاز داشته باشه. و اما شوکه کننده ترین نکته اینه که دونوان صراحتاً گفته بود اکثر ارواح، فرشته ها، اجنه یا موجودات ماورایی که بشر در طول تاریخ باهاشون ارتباط گرفته، اونها رو پرستیده و براشون قربانی داده، در واقع همین متحدین و موجودات غیر ارگانیک بودن که بشر نادان رو فریب دادن و اسیر کردن. اونها به دنبال برده های انرژی هستن و متاسفانه بشر هنوز هم داره ناآگاهانه انرژیش رو به اونها هدیه میده.